خب دوستان، با آموزش نرم افزار 3D استودیو مکس برای خلق آموزش‌های سه‌بعدی در خدمت شما هستیم. همونطور که قبلا بهتون گفتم، از این نرم افزار شما میتونید در تمام زمینه‌ها استفاده کنید. میخواد تعمیرات پکیج و آبگرم کن باشه، تعمیرات ماشین باشه، تعمیرات هواپیما باشه و در کل 3D استودیو مکس یه دنیاییه که شما میتونید از صفر مطلق هر چیزی که نیاز دارین رو بیاین بسازین و روانه بازار کنین. میتونین به صورت انیمیشن حتی به جامعه تحویل بدین، فیلم های سینمایی باهاش بسازین. در کل در تمام صنایع قابل استفاده است. اگر 3D استودیو مکس رو یاد بگیرین میتونین طراحی دکوراسیون انجام بدین، همونطور که خیلی از مهندسین معماری هستن میان این کار رو انجام میدن. میتونید حتی در صنعت ساختمان، اصول بنایی، همه چیز بیاین از این نرم افزار به بهترین شکل ممکن استفاده کنید. پس نرم افزاری بسیار قدرتمند و جامع برای تولید بهترین آموزش‌های روز دنیا هست و در آینده نزدیک هر کی به این سمت نیاد به زودی از رده خارج خواهد شد. ما همیشه آینده رو نگاه میکنیم و به کسانی هم که با ما کار میکنن همیشه توصیه میکنیم که آینده رو نگاه کنن و یک گام فراتر از رقیباشون باشن. پس اگر میخواین وارد این حرفه بشین و اگر میخواین در آینده این نزدیک درآمد خیلی بالایی داشته باشین، حتما باید به این سمت بیاین و این نرم افزار رو یاد بگیرین. و از اونجایی که ما قراره به گونه‌ای آموزش بدیم که همه مردم، همه کسایی که دوست دارن آموزش‌های سه‌بعدی رو تولید کنن در تمام زمینه‌ها در کل دنیا زیرنویس میشه تا همه مردم هم بتونن ببینن. خب اولین گام اینه که دوستان شما یه سیستم داشته باشین. حالا هر چقدر سیستم شما قوی تر باشه و بروزتر باشه، راحت تر میتونید توی نرم افزار مکس کار کنید. برای شروع کار کسانی که حالا از نظر مالی یه مقداری دست و بالشون تنگه نیاز نیست یه سیستم خیلی خفن بگیرن. فعلا ما مقدمات کار هستیم و بخش مقدماتی رو آموزش میدیم. میتونین با سیستمایی که فعلا دارین استارت کار رو بزنین و کار با نرم افزار رو یاد بگیرین. ان شاءالله یه مقداری رفتیم سراغ کارهای حرفه‌ای‌تر، اونجا نیازه که یه سیستم خرید کنین و با توجه به قدرت سیستم خودتون یه ورژن خاصی از 3D استودیو مکس رو بیاین نصب کنین. توی فعلا کارهای مقدماتی که داریم انجام میدیم تمامی ورژناش از همون ورژن 3D مکس 8 تا همین آخرین ورژنش 2024 یکسان کار شما رو راه میده. قصدم این بود که بیام آموزش نصبش رو به شما بدم، اما از اونجایی که خب خیلی از دوستان هستن که تا حالا اصلا با کامپیوتر کار نکردن و ممکنه شما رشته‌تون تاسیسات باشه، ممکنه رشته‌تون حالا طراحی خودرو باشه. البته کسانی که طراحی خودرو و اینا کار میکنن یه مقداری راحت‌ترن، اما خیلی از اساتید محترم ممکنه اصلا تا حالا با کامپیوتر کار نکردن و طراحی و نصب نرم افزارها رو هم بلد نیستن. پس اگر همچین حالتیه شما کامپیوترتون رو بدین یه در واقع مرکز کامپیوتری، بهش بگین که اولا یه ویندوز جدید براتون نصب کنه، دوما یه ورژن خاص از 3D مکس رو متناسب با قدرت سیستم شما بیاد نصب کنه و شما راحت باشین. پس آموزش نصبش رو چون که خیلی وقت گیره و مبتدی هم هست ما نمیدیم، میتونین از خدمات کامپیوتری یا استفاده کنین یا اینکه یه لینکی پایین همین پست براتون میذارم، سایر دوستان اومدن و آموزش رو به شما دادن. اما بریم سراغ نرم افزار 3D استودیو مکس. ببینید دوستان، بعد از اینکه شما نرم افزار مکس رو اومدین نصب کردین یه همچین آیکونی داره و گفتم فرقی نمیکنه ورژنش فعلا چی باشه، متناسب با سیستم خودتون این نرم افزار رو نصب کنین. زمانی که شما نرم افزار رو میایین بازش میکنین، با توجه به اینکه سیستم شما چه قدرتی داره یه مقداری طول میکشه که بیاد بالا و شما باید صبر کنید خود نرم افزار بیاد بالا. به صورت پیش‌فرض وقتی سیستم شما میاد بالا یه همچین صفحه‌ای براتون میاره که این صفحه رو شما میتونید ببندین، چیز خیلی خاصی هم نیستش. همه مواردی که تو اون صفحه میخواد به صورت انگلیسی به شما بگه من اینجا بهتون آموزش میدم. نرم افزار مکس یه جوری طراحی شده و طبق گفته خود سازنده هاشون از نظر رابط کاربری به قدری قدرتمند ساخته شده که وقتی یه نفر میاد داخل نرم افزار دوست داره یه چیزی بیاد خلق کنه و این وسوسه خیلی شدیدیه که وقتی شما میان داخل این نرم افزار از همون ابتدا میخواین بیاین یه چیزی خلق کنین، این هم میتونه خیلی عالی باشه هم میتونه خیلی بد باشه. این که شما میخواین یه چیزی خلق کنین خیلی عالیه و این نشون میده شما اشتیاق دارین برای اینکه بیاین
یه دنیایی رو به وجود بیارین از صفر مطلق و نشون میده شما آدم خلاقی هستین. اما اگر شما اصولی یاد نگیرین و بخواین از همون اول فقط الکی یه سری چیزایی رو سر هم کنین، این میتونه برای شما مضر باشه. خب یه معرفی کوتاه نرم افزار رو ما داشته باشیم. توی این قسمت بالا نوار منوی نرم افزار هست دوستان. یه سری منوها هست که در تمامی نرم افزارها مشترکه، خیلی کاری باهاش نداریم. من سعی میکنم که خیلی از این مواردی که اینجا میبینین در خلال کار عملی براتون توضیح بدم که خسته کننده نباشه. توی قسمت پایین نوار ابزار شما وجود داره. این نوار ابزار یه سری ابزارهای پرکاربرد مثل ابزار موو برای جابجایی، ابزار روتیت برای چرخوندن، ابزار اسکیل برای کوچیک یا بزرگ کردن و تغییر مقیاس وجود داره. توی این قسمت اگر دقت کنیم ما 4 تا زاویه دید داریم که بیشترین بخش نرم افزار رو اومده تشکیل داده. به این زاویه های دید اصطلاحاً ویوپورت میگن. کلمات انگلیسیش رو هم بهتون میگم، ممکنه جای دیگه شما بشنوید و براتون آشنا باشه. این ویوپورت مهمترین بخشیه که شما باهاش سر و کار دارین، به اضافه این بخش سمت راست که بهش کامن پنل یا همون پنل مشترک میگن. پس ویوپورت ها زاویه های دید ما هستن. برای اینکه شما بهتر متوجه بشین منظورم از زاویه دید چیه، ببینید ما وقتی که میایم یه جسمی رو توی زاویه دید خلقش میکنیم، توی این ویوپورت ها میتونیم از زاویه های دید مختلف مشاهدهش کنیم. فعلا فقط معرفی رابط کاربری نرم افزار، جلسات بعد کاملی موارد رو بهتون میگم، حتی کار با ویوپورت ها رو هم بهتون خواهم گفت. پس ما وقتی یه جسمی رو میایم خلق میکنیم توی زاویه های دید میتونیم از زاویه های مختلف نگاه کنیم. مثلا این زاویه اگر دقت کنیم این سمت چپش اسمش رو نوشته پرسپکتیو و زاویه دید سه‌بعدی ما هست. ما میتونیم توی زاویه دیدای سه‌بعدی یه جسمی رو بیایم از زاویه های مختلف بچرخونیم و هر جوری خواستیم نگاه کنیم. زاویه دید این قسمت نوشته فرانت، یعنی از روبرو داره کار رو به ما نشون میده، یعنی به این حالت. زاویه دید بعدیمون توی این قسمت نوشته شده تاپ، یعنی از بالا داره کار رو به ما نشون میده. و زاویه دید بعدیمون هم اینجا نوشته شده لفت، یعنی از سمت چپ داره کار رو به ما نشون میده، یعنی به این حالت تقریبا. علاوه بر این زاویه هایی که ما اینجا داریم یه سری زاویه دید دیگه هم داریم. اگر شما روی هر کدوم از اسامی زاویه دیدا یه چپ کلیک کنید توی این قسمت میبینید یه سری زاویه های دیگه هم قرار داره. یه زاویه دید داریم به نام ارتوگرافیک. ارتوگرافیک یه زاویه دید سه‌بعدی مثل پرسپکتیو، با این تفاوت که یه مقداری دقت نمایشش کمتره و یه حالت کشیده اجسام رو شما داخلش میبینید. برای مثال اگر اینجا من بیام یه باکسی رو نصب کنم شما بهتر متوجه میشین. و من وقتی توی زاویه دید ارتوگرافیک دارم به کار نگاه میکنم، اگر دقت کنید این قسمت جلویی نسبت به قسمت انتهایی باریکتر دیده میشه. اما اگر همین زاویه دید رو، همین جسم رو توی پرسپکتیو نگاه کنیم، یعنی زاویه دید این قسمت، میبینیم که قسمت جلو با قسمت انتهایی کاملا برابره و دقت پرسپکتیو نسبت به ارتوگرافیک خیلی خیلی بالاتره. به چه دردی میخوره این زاویه دیدا؟ ببینید فرض کنین ما این زاویه دیدا رو نداشتیم و فقط یه دونه زاویه دید داشتیم، همین پرسپکتیو. اگر من میخواستم بیام این جسمم رو جابجا کنم روی در واقع این باکس بذارم، تو این حالت الان به نظر میرسه که قوری من دقیقاً روی این باکس تنظیم شده. اما اگر بیام تو حالت 4 زاویه‌ای و نگاه کنم میبینم که تو این قسمت خب قوری من از این قسمت خیلی بالاتره. پس خیلی به درد ما میخوره برای اینکه ما بیایم اجسام رو به نسبت همدیگه همترازشون کنیم، هرچند که یه سری ابزارها برای همتراز کردن داریم که جلسات بعدی هم معرفی میکنیم. پس فهمیدین زاویه دید الان چیه، کلیتش چیه؟ توی درسای بعدی کاملتر بهش میپردازیم و سعی میکنم خیلی به صورت تئوری آموزش ندم، ولی یه سری موارد رو هم مجبوریم تئوری آموزش بدیم، چون خیلی از دوستان ممکنه اصلا برای بار اول حتی پشت کامپیوتر میشینن و میخوان که بیان این سبک آموزش رو یاد بگیرن. پس ما مجبوریم بیایم از صفر مطلق یه جوری آموزش بدیم و همه افراد متوجه بشن. یه زمانی من رفته بودم کلاس
در واقع تدریس، یه استادی داشتیم که از خارج اومده بود. این بنده خدا یه حرف خیلی خوبی میزد، میگفت وقتی شما دارین تدریس میکنین باید فکر کنی یه نفر از مدرسه معلولین اومده توی کلاس شما نشسته، انقدر باید سطح پایین صحبت کنین که اون فردی هم که حالا توهین کسی نباشه، جسارت نمی‌کنم خدمت کسی، فقط حرف این استاد رو دارم منتقل میکنم که شما چطور باید آموزش بدین. انقدر باید آموزشاتون راحت باشه، انقدر گویا باشه که حتی کسانی که پایین ترین درصد IQ رو دارن بتونن بعد از دور خروجی لازم رو به دست بیارن. اگر شما بیاین فقط سطح بالا صحبت کنین، مثلا از 100 نفری که داره توی کلاس شما آموزش میبینه شاید 2 نفر نتیجه بگیرن، 98 نفر دیگه نتیجه نمیگیرن. اما اگر شما بیاین یه جوری آموزش بدین که برای اون کسانی که IQ-شون پایین تره قابل فهم باشه، خب کسایی که قطعاً IQ بالاتری دارن خیلی راحت متوجه خواهند شد. خب پس توی این دوره ما سعی میکنیم از مبتدی استفاده کنیم، از دروس مبتدی شروع کنیم یعنی و به سمت پیشرفته بریم و یه جوری هم میگم که برای همه قابل فهم باشه. پس زاویه دیدا برای اینه که ما از زاویه‌های مختلف بیایم اجسام رو بررسی کنیم. خب دوستان ببینید گفتیم غیر از این زاویه دیدا یه سری زاویه دید دیگه هم داریم. مثلا اینجا ما زاویه دید تاپ داشتیم، از بالا کارو نشون میداد، برعکسش هم هست باتوم، از پایین به کار نگاه میکنه. ببینید این تاپ اول از بالا تو زاویه دید تاپ چون از بالا داریم به کار نگاه میکنیم اینجا قوری قرار داره و اینجا هم باکس ما هستش. اما تو زاویه دید باتوم چون از پایین داره نگاه میشه، خب اول ما باکس رو میبینیم، قوری هم بالا سرش قرار داره. اینجا ما فرانت رو داشتیم، برعکس فرانت میشه بک. اینجا قوری رو داره از روبرو نشون میده، اینجا داره از پشت سر به کار نگاه میکنه. میبینید دقیقاً مخالف این زاویه دید بالاییه. یه زاویه دید داشتیم تو این قسمت به نام لفت و مخالفش میشه زاویه دید رایت، از سمت راست به کار داره نگاه میکنه. اینا 8 زاویه دید ما هستن که شما توی این جلسه اول باید باهاشون آشنا میشدید. اگر توی این قسمت کلیک کنین کنار هر کدوم از این زاویه دیدا یک کلید میانبر نوشته شده. این کلید میانبرها رو حالا به مرور زمان هی تکرار میکنم شما یاد بگیرین، ولی همین جلسه اول یه دفترچه داشته باشین، یادداشت کنین توی ذهنتون بمونه، چون خیلی وقتا یه مقداری وارد کارهای پیشرفته شیم دیگه من نمیام هی بهتون بگم کلید میانبر این چیه، فقط میگم میریم وارد زاویه دید پرسپکتیو میشه. من خودم پی از صفحه کلید رو میزنم وارد زاویه دید پرسپکتیو میشم. پس این کلید میانبرا باید توی ذهن شما باشه که همزمان با اینکه داری آموزش تعمیرات رو تدریس میکنین ذهنتون باید انقدر آماده باشه با کلید میانبرا کار کنین، تسلط کامل روی کلیدهای میانبر داشته باشین و بدونین که بخواین هی به صفحه کلیدتون نگاه کنین، هی فکر کنین که پرسپکتیو کلید میانبرش چی بود، همزمان دارین صحبت میکنید در مورد تعمیرات، در مورد اون حرفه خودتون، همزمان ذهنتون داره پردازش میکنه که کلید میانبر این چیه، کلید میانبر اون چی بود، چطوری باید داخل زاویه دید بچرخم، چطوری باید این کارو انجام بدم، چطوری اون کارو انجام بدم. پس یه تسلط خیلی خیلی کامل هم روی تعمیرات باید داشته باشین، هم روی در واقع نرم افزار سه‌بعدی. برای اینه که به شما میگم تنها راه موفقیت تو این که بتونیم یه آموزش سه‌بعدی خوب در واقع داشته باشیم، تولید کنیم، اینه که استاد همزمان هم تسلط کامل روی تعمیرات داشته باشه، هم تسلط کامل روی نرم افزارهای سه‌بعدی. از این خارج باشه شما هیچ نتیجه‌ای نمیگیرید. نمیتونید یه نفر رو بیارید اینجا بذارید بشینه اون کار کنه شما توضیح بدین، قطعاً به نتیجه نخواهید رسید. خب پس کلید میانبر پرسپکتیو P، کلید میانبر ارتوگرافیک U، کلید میانبر تاپ T، کلید میانبر F یعنی فرانت، کلید میانبر زاویه دید فرانت F، کلید میانبر زاویه دید لفت L. بعضی زاویه دیدامون اینجا کلید میانبر دارن، بعضیاشون هم ندارن. مثلا باتوم نداره، رایت نداره، بک هم نداره که اینا رو بعداً بهتون آموزش میدم چطور خودتون دوست داشتین کلید میانبر براشون تعریف کنید. اما برای دوستانی که تازه واردتر هستن ممکنه ندونن معنی اینا رو، من یکی یکی معنیاشم میگم، شما توی دفترتون یادداشت کنید. پرسپکتیو حالا به زبون فارسی خودمون بخوایم بگیم زاویه دید سه‌بعدیه.
ارتوگرافیک هم زاویه دید سه‌بعدی با دقت یه مقداری پایین‌تر. تاپ زاویه دید بالا، از بالا به کار نگاه میکنه. باتوم زاویه دید پایین. فرانت رو به رو. بک پشت سر. لفت سمت چپ و رایت سمت راست. معانی اینا رو بنویسین که یادتون بمونه. خب چون واقعا این موارد رو که میگم، چون واقعا بعضی اساتید هستن توی حرفه خودشون توی تعمیرات جزو نوابغ دنیا هستن، اما ممکنه از کامپیوتر خیلی سررشته نداشته باشن، یا حتی ممکنه توی ایران خودمون یا زبانهای دیگه این استاد مربوطه خیلی زبان انگلیسیش خوب نباشه. پس من معنی این موارد رو هم میگم که شما در هر جای دنیا هستین بتونین به راحتی ازش استفاده کنین و بدونین که چی میشه، و از اونجایی که داره زیرنویس میشه به زبانهای مختلف دنیا خیلی راحت میتونین معنیشو متوجه بشین. خب مورد بعدی که در واقع زاویه های دید باید بدونید اینه که ما میتونیم بین زاویه های دید با حالت های مختلف سویچ کنیم. اولا میتونیم یه زاویه دید رو کوچیک کنیم بزرگ کنیم. مثلا من میتونم این قسمت رو اگر موسم رو بیارم دقیقاً میبینید این وسط یه بوردری داره، یه حاشیه‌ای داره. وقتی موسم رو این وسط قرار میدم حالت پیکان پیدا میکنه، فلش دو طرفه. حالا میتونم کلیک چپ موس رو انجام بدم و درگش کنم. میبینیم بزرگ شد. از اینجا میتونم بیارمش بالا. دوباره این قسمت رو بزرگ کردم. اگر خواستم دوباره برش گردونم سر جای اولش، این وسط دقیقاً وسط 4 تا زاویه دید موسم رو قرار میدم، یه پیکان 4 طرفه نشون داده میشه. حالا اگر راست کلیک کنم نوشته Reset Layout و اینجا کلیک میکنم برمیگرده سر جای اول. موضوع بعدی اگر دقت کنید، من وقتی که میخوام بین زاویه دیدا سویچ کنم از کلید میانبر رو استفاده میکردم. شما میتونید زاویه دید فرانتتون رو به هر زاویه‌ای که دوست داشتین تغییر بدین. کافیه بیاین یا کلید میانبر اون زاویه دید رو فشار بدین. مثلا من میخوام توی این فرانت هستم برم توی پرسپکتیو، پی رو میزنم اومد پرسپکتیو شد. میتونم همزمان 4 تا زاویه دید رو اصلا پرسپکتیو کنم. توی هر کدوم از این زاویه ها از یه بخش به کار نگاه کنم. مثلا به این حالت هیچ محدودیتی برای شما نداره. میتونین 4 تا زاویه دیدتون رو زاویه دید لفت کنین یا تاپ کنین، یا بیاین سفارشیش کنین. مثلا اینجا باشه زاویه دید بک، اینجا باشه زاویه دید رایت، اینجا باشه زاویه دید مثلا باتوم. پس یه راه برای اینکه بین زاویه دیدا سویچ کنیم اینه که کلید میانبر استفاده کنیم. یه راه اینه که بیایم اینجا روی اسم زاویه دید چپ کلیک کنیم و انتخاب کنیم. یه راه ساده ترش هم اینه که حرف V از صفحه کلید رو فشار بدیم. زمانی که دکمه V از صفحه کلید رو شما فشار میدین لیست زاویه دیداتون اینجا براتون میاد، خیلی سریع میتونین بهش دسترسی داشته باشید. موضوع بعدی که در مورد زاویه دیدا میخوام بهتون بگم اینه که شما میتونید زاویه دید پرسپکتیوتون رو بزرگ کنید یا کوچیک کنید. برای این کار میتونید بیاین از ابزارهایی که توی این قسمت وجود داره استفاده کنین. روش کلیک کنین این ابزار رو و کوچیکش کنین. اگر روش موس رو نگه دارین یه تیپ تکسی به شما نشون بده، نوشته شده Maximize Viewport Toggle و کلید میانبرش هم زده Alt به اضافه W. پس اگر شما زاویه دید فعالتون رو برین Alt W بزنین بزرگ و کوچیک میشه. اگر موستون رو روی یه زاویه دید دیگه نگه دارین، من موس رو میارم اینجا نگه میدارم روی زاویه دید بک هم، چرا؟ چون اینجا الان نوشته شده بک. Alt W رو بزنم این زاویه رو برای من بزرگ و کوچیک میکنه. حالا ممکنه شما ورژن‌های قبلی 3D Max رو داشته باشین. توی ورژن‌های قبلی 3D Max فقط زاویه دید فعال بزرگ کوچیک میشد و کاری نداشت که موس شما کجا میخواد باشه. زاویه دید فعال کدومه؟ زاویه دید فعال اون زاویه‌ای که یه خط در واقع زرد دورش کشیده شده، یا بهتر بگیم یه هایلایت زرد دورش کشیده شده. توی ورژن قبلی هایلایت آبی رنگم تا جایی که یادمه بود، فکر میکنم ورژن‌های خیلی قدیمی‌تر هایلایت آبی داشت. ولی هر کدوم از این زاویه دیدهای شما که یه هایلایتی داشت، یه خطی دورش داشت، حالا فرقی نمیکنه چه رنگی باشه، اون زاویه دید فعال شماست. شما برای اینکه یه زاویه دید رو بیاین فعال کنین چند تا کار مختلف میتونین انجام بدین. میتونین از چپ کلیک استفاده کنین، میتونین از کلیک وسط موستون استفاده کنین، یا از راست کلیک استفاده کنین. حالا چرا
این موارد رو دارم بهتون میگم چه فرقی میکنه راست کلیک کنم، چپ کلیک کنم، وسط کلیک کنم. فرض کنیم من اینجا یه جسمی رو اومدم انتخاب کردم. اگر بیام زاویه دیدم رو عوض کنم، چپ کلیک کنم، همزمان با اینکه زاویه دیدم عوض میشه و این زاویه فعال میشه، اون جسمی که انتخاب کرده بودم از حالت انتخاب خارج میشه. این موضوع توی صحنه‌های شلوغ خیلی اهمیت داره. ممکنه شما یه ماشینی رو با تمام قطعات ریز جزئیات اومدین طراحی کردین، یه قطعه ریز داخل موتور ماشین انتخاب کردین. وقتی میرین زاویه دید رو با چپ کلیک عوض میکنی از حالت انتخاب خارج میشه و بعداً کلی باز دردسر دارین که بخواید بیاین انتخابش کنین. اما اگر بیاین با میدل کلیک یا راست کلیک زاویه دید رو عوض کنیم، اون جسم انتخابی از حالت انتخاب دیگه خارج نمیشه. بهترین راهی که بهتون پیشنهاد میدم برای اینکه زاویه دید رو عوض کنی از راست کلیک استفاده کنید. اگر شما میدل کلیک رو کلیک کنین و نگهداری متوجه میشین که حالت دست میشه، یه عکس دست براتون میاد و حالا با کشیدن و جابجا کردن میتونید در واقع بیاین صفحه نمایش رو جابجا کنین. متوجه شدین؟ وقتی که من از کلمه میدل کلیک استفاده کردم احتمالاً برخی از شما متوجه نشدین که میدل کلیک چیه و این دقیقاً اون گزینه‌ایه که بهتون گفتم باید یه جوری آموزش بدین که همه متوجه بشن. منظورم از میدل کلیک اینه که ما بیایم کلیک وسط موس، اون قرقره موس رو فشار بدیم و نگهش داریم. پس اگر من بیام توی آموزشی که دارم بهتون میدم از اصطلاحات فنی و سطح بالا استفاده کنم، دوستانی که یه مقداری سطح سوادشون پایین تره متوجه نمیشن و اصطلاحاً به این نوع آموزش میگن آموزش زبان چینی. یعنی سخت‌ترین زبان رو انتخاب کردی برای اینکه بیای آموزشش بدی و ممکنه خیلی ها اصلا متوجه نشن، خیلی ها اصلا نتونن این زبان رو یاد بگیرن. پس توی آموزش ها سعی کنید که بعدن که وارد حالا کار خودتون شدین و خواستین آموزش بدین از یه زبان سطح پایین استفاده کنین برای همه قابل فهم باشه. پس منظورم از میدل کلیک، کلیک وسط موس. هر بار که از این به بعد بهتون گفتم میدل کلیک رو فشار بدین یعنی قرقره موس رو فشار بدین، پایین نگه دارین و با جابجا کردن میتونیم زاویه دید رو جابجاش کنیم. خب اینم از این بخش‌هایی که در مورد زاویه دید باید میدونستین و جلسه بعدی کاملتر در موردش صحبت میکنیم. تو این جلسه فعلا کافیه. یه بخش دیگه توی نرم افزار مکس هست که جزو قسمت‌های بسیار بسیار مهمه، اینه که سمت راست ما یه پنلی داریم به نام پنل کنترل یا کامند پنل هم بهش میگن، کنترل پنل هم بهش میگن و خب این قسمت توی سمت راست وجود داره. داخل کامند پنلمون یا کنترل پنلمون یه سری بخش هایی ما توی این قسمت بالا داریم و اومده دسته‌بندی کرده. یه دسته‌بندی ما این قسمت بالا داریم. اولین پنل، اولین تب از این پنلمون مربوط به پنل کرییت. کرییت به معنای ایجاد کردن، خلق کردن، ساختنه. وقتی که ما روی این پنل کلیک میکنیم و فعال میشه یه سری زیرمنوها نشون میده. پس این زیرمنوهایی که دارین میبینین مربوط به پنل فعالتونه. اگر من بیام روی پنل دوم که مودیفای هست به معنای ویرایش کردن کلیک کنم، زیر مجموعه‌ای که اینجا میبینید مربوط به پنل مودیفای و همینطور روی هر پنلی که کلیک کنم زیر مجموعه خودش رو بهم نشون میده. پس اگر من میخوام یه جسمی بیام توی 3D Max خلق کنم، ایجاد کنم، باید بیام روی پنل اول کلیک کنم. حالا روی پنل کرییت که کلیک میکنیم زیر مجموعهش رو بهمون نشون میده. باز دوباره اومده از تب‌های مختلف استفاده کرده برای دسته‌بندی بهتر موضوعات. بخش اول مربوط به اجسام جیومتری. جیومتری به معنای هندسی هستش. اجسام هندسی سه‌بعدی توی این قسمت قرار میگیره. شما میبینید وقتی روش کلیک میکنم باز دوباره یه دسته‌بندی زیرش داره. اجسام استاندارد رو داریم، اجسام اکستندد رو داریم، کامپوند آبجکت که یه مقداری پیشرفته تر بعداً بهش میرسیم. یه سری اجسام فعلا برای شروع کار اینجا به دردمون نمیخوره، مثل کامپوند، پارتیکل، پچ گرید، بادی آبجکت، اینا فعلا به درد کار ما نمیخوره. ولی دورز رو به معنی درها شما میتونید برای شروع کار ازش استفاده کنین، باهاش کار کنین، دستتون روون بشه. ویندوز داریم، پنجره ها هستن، یه سری پنجره آماده داره. AEC Extended هستن، یه سری آبجکت های آماده مثل دیوار و نرده و حالا فولیج به معنی گیاهان هستش که تو این قسمت قرار داره.
و با بقیه قسمت ها کار نداریم. یه قسمتی هم داره استیر که یه سری پله های آماده وجود داره و شما میتونید یه سری پله رو خیلی راحت بیان خلق کنین که جلسه بعدی یکی یکی باز برای افراد مبتدی این اجسام رو میام خلق میکنم و توضیحاتی در مورد خلق اجسام ساده میایم به شما میدیم. ببینید دوستان، توی 3D Max اجسام آماده و خفن وجود نداره. هر چی جسم توی 3D Max هستن اجسام بیسیک و پایه‌ای هستن. مثلا شما این باکس رو باید بیاین انقدر تغییرات روش ایجاد کنین که بشه یه ماشین. این باکس رو انقدر تغییرات روش ایجاد کنین بشه یه دیوار، یه خونه، یه پنجره، یه در، یه میز. و هر چیزی که ما میخوایم توی 3D بسازیم از صفر مطلق باید بسازیم. هیچی نداریم، همه چیز رو باهاش میسازیم و این باعث شده که 3D Studio Max یکی از قوی ترین نرم افزارهای دنیا اما یکی از سخت ترین نرم افزارهای دنیا بشه. و قول مرحله آخر نرم افزارهای کامپیوتری میتونم بگم همین نرم افزارهای سه‌بعدی و مخصوصا 3D Max و مایا هستن که اگر شما این نرم افزار رو یاد بگیرین در تمامی نرم افزارهای سه‌بعدی دیگه یه سر و گردن از بقیه بالاتر هستین و بقیه نرم افزارها رو خیلی راحت به راحتی یه آب خوردن میتونین یاد بگیرین. خب پس توی این قسمت پنل کرییت ما وجود داره و این قسمت اولا بهتون گفتم که اجسام هندسی زیر مجموعه هم داره. توی بخش بعدی اسپلاین ها هستن. اسپلاین ها به معنای خطوط هستن. خیلی جاها ما از خطوط میایم استفاده میکنیم برای خلق اجسام. 2 تا 3 تا خط رو با هم دیگه ترکیب میکنیم، یه خطی ایجاد میشه. مثلا اگر بخوام یه مثال ملموس بزنم، اگر شما بخواید یه لوله آب رو ایجاد کنیم به طوری که داخل دیوارها حرکت داشته باشه و همراه با خمش دیوار این لوله بچرخه، از اسپلاین ها خیلی خیلی راحت‌تر میتونیم بیاین استفاده کنیم. نورها رو داریم. بعد از اینکه ما اومدیم یه صحنه رو خلقش کردیم، مثلا شما اومدین یه ماشین خیلی خفن درست کردین و قراره به مشتریتون ارائه بدین. حالا این مشتری ممکنه بلد نباشه با نرم افزار کار کنه. حالا یا شما باید از این ماشین عکس خیلی قشنگ و جالبی بگیرین که نزدیک به واقعیت باشه ارائه بدین، یا یه ویدیو خروجی بگیرین بهش ارائه بدین و دوربینتون دور تا دور ماشین بچرخه، بره در ماشین باز بشه، داخل ماشین رو نگاه کنین، قسمت‌های مختلف ماشین رو با بهترین و واقعی ترین انیمیشن بیارین بهش ارائه کنین. یا اینکه مثل آموزش‌های موبیست بیاین یه انیمیشنی تولید کنین داخل خود نرم افزار، دوربین حرکت کنه از زاویه‌های مختلف بهش نشون بدین. و برای اینکه یه کار واقعی داشته باشیم باید بیایم و در واقع نورپردازی خیلی خوبی داشته باشیم. برای مثال اگر من بیام یکی از آموزش‌های موبیست رو، حالا یکی از فایل‌هایی که داریم رو بیام براتون بازش کنم، شما متوجه میشین که این پکیجی که ما سه‌بعدی کردیم بسیار بسیار مشابه با واقعیت، براقیت خاصی روی در واقع موادش وجود داره، روی آبجکتاش وجود داره. اگر من بیام توی این قسمت و گروه بندی این آبجکت ها رو باز کنم، همین موارد به زودی به شما آموزش داده میشه دوستان، نگران نباشید. اگر دقت کنید وقتی که من دارم میام میچرخم توی این قسمت ها میبینید یه نور خاصی داره جابجا میشه. این باعث میشه که اون بیننده متوجه بشه جنس این ماده چیه. یا برای مثال اگر دقت کنید این دودکش بویلر ما، پکیج ما که به این حالت استیله، این نورها دقیقا روش قرار گرفته، این رفلکت فضایی که ما انداختیم روش قرار گرفته. این باعث میشه کار شما بسیار زیبا طبیعی جلوه کنه. پس برای اینکه ما بتونیم یه کار خارق العاده و نزدیک به واقعیت داشته باشیم باید یه نورپردازی خفن رو یاد بگیریم که تو این قسمت شما هم میتونید از نورهای آماده خود 3D Studio Max استفاده کنید یا در قسمت‌های بعدی که پیشرفته تره به شما آموزش میدیم نورپردازی بر اساس یک فضا رو بیاین ایجاد کنین. مثلا اگر میخواین نورپردازیتون بر اساس یه خیابون باشه یا مثلا یه عکس از اتاق خودتون دارین میخواین نورپردازیتون بر اساس اون عکس باشه، ما بهتون آموزش میدیم که چطور نورپردازی بر اساس یه عکس رو بیاین انجام بدین و وقتی داخل اون فضا قرار میگیرین دقیقاً نور اون فضا روی آبجکت های شما
بیفته و یه نور خیلی طبیعی و شیکی رو داشته باشیم. پس این قسمت شد مربوط به نورها. بخش بعدی مربوط به دوربین هاست که ما میتونیم بیایم دوربین کار بذاریم و از این دوربین استفاده کنیم. برای مثال من اینجا میخوام یه حرکتی رو شبیه سازی کنم و دوربینم از یه فاصله دور بیاد روی یه جسمی زوم کنه. خب خیلی راحت میام این کار رو انجام میدم و اگر الان بیام انیمیشن رو پلی کنم شما میبینید که دوربین من داره حرکت میکنه و میره تو اون قسمتی که من گذاشتم قرار میگیره. ولی باید بتونیم با این دوربینا کار کنیم، دوربین توی صحنه کار بذاریم که درسه بعدی کامل به شما خواهم گفت. یه بخش دیگه داریم به نام در واقع هلپرز ها یه سری آبجکت های کمکی هستن، فعلا بهش نمیپردازیم. اسپیس وارپس داریم، سیستم های ذره‌ای. سیستم های ذره‌ای مثل چی؟ مثل برف، بارون، جاذبه زمین، اینا رو بهشون میگن سیستم های ذره‌ای. و یه سری داریم بخش سیستم تنظیمات خاصیه که فعلا اصلا باهاش کاری نداریم. پس تا اینجای کار یه مرور مختصر داشته باشیم. قسمت بالا نوار منو بود، توی این قسمت نوار ابزار وجود داشت و توی این قسمت زاویه های دیدمون رو داشتیم که از زاویه های مختلف میتونستیم به یه آبجکت نگاه کنیم. توی این قسمت کامند پنل ما وجود داشت که یه سری پنل مشترک روش وجود داشت و به صورت تب بود، روی هر کدوم از این تب ها کلیک میکردیم به زیر منوی خودش دسترسی داشتیم. مهمترین پنلمون اینجا پنل کرییت بود که برای ساخت آبجکت ها استفاده میشد و خودش باز دوباره دسته‌بندی داشت که روی هر دستی کلیک میکردیم زیر منوی خودش دیده میشد. و بعد از اینکه این موارد رو شما یاد گرفتین توی این قسمت پایین تایملاین رو داریم. تایملاین یعنی خط زمانی. ما با استفاده از این خط زمانی که اینجا داریم میتونیم بیایم بگیم از این بازه زمانی تا این بازه زمانی انیمیشن های ما ساخته بشه و من میخوام از این زمان تا این زمان دوربینم اینقدر بره جلو یا این آبجکت از این مکان به این مکان حرکت کنه. مثلا من میخوام توی یه بازه زمانی خاص این در پکیجم بیاد باز بشه. میام هر زمانی که من خواستم براش تنظیم میکنم. البته این بازه زمانی بر حسب فریم، بر حسب ثانیه نیست دوستانی که تازه وارد این کار شدن، ولی بعداً کامل بهتون میگم که فریم چیه و همه چیز توضیح داده میشه. ولی برای شروع من میخوام توی 60 فریم این در بیاد باز بشه. اومدم گفتم تا فریم 60 این آبجکت من 90 درجه بیاد بچرخه. حالا اگر انیمیشن رو پلی کنم و همزمان توی زاویه دید دوربینم هم باشم، همزمان با اینکه دوربین داره حرکت میکنه متوجه شدیم که در پکیجم، در برد پکیجم داره باز میشه و این یه سیستم خیلی جالب، خیلی منحصر به فرد برای خلق بهترین آموزش ها با بهترین فناوری روز دنیاست. حتی من خودم از این کاری که دارم انجام میدم لذت میبرم، برام یه کار فانه. بهترین لذت دنیا رو این آموزش به شیوه سه‌بعدی به من میده، به طوری که خیلی وقتا ممکنه 1 ماه مداوم من از محل کار خودم خارج نشم، فقط در حد یه غذا خوردن، یه خوابیدن. و شما میبینین که من محل کارم میخوابم، میخورم، کار میکنم، حتی باشگاه هم تو همین محل کاره و ورزش هم تو همین محل کار انجام میدم. پس انقدر باید به این کار علاقه داشته باشین، خودتون رو وقف این کار کنین اگر میخواین وارد این کار بشین. یه سیستم خیلی جالبه و من خودم به شخصه با تمام وجود لذت میبرم. برای همینه که از این کار خسته نمیشم و همیشه سعی میکنم بهترین با کیفیت ترین آموزش‌های تعمیرات رو بیایم خلق کنم و به کسانی که علاقه‌مندن بدم، ولی به شرط اینکه کسانی که این آموزش‌ها رو میبینن قدرش رو بدونن. خب پس این قسمت رو شما متوجه شدین که اینجا تایملاینه و خط زمانی ما هستش. مشخص میکنیم از این بازه زمانی تا این بازه زمانی چه کارهایی بیاد انجام بشه. توی این قسمت یه سری ابزار داریم برای ایجاد انیمیشن ها و پلی کردن انیمیشن ها که جلسات بعدی بیشتر بهش خواهیم رسید. و توی این قسمت هم یه سری ابزار داریم برای کنترل زاویه های دیدمون که جلسات بعدی باز بیشتر به اونها خواهیم پرداخت. از اونجایی که درس ها وقتی خیلی طولانی میشه، خسته کننده میشه، ما سعی میکنیم که هر درس رو بین 20 دقیقه تا نیم ساعت بیشتر قرار ندیم و خواهشی که از شما دارم اگر میخواین درآمدتون توی حوزه
آموزشی بیاد بالا و در آینده نزدیک، این که میگم آینده نزدیک فکر نکنید 10 سال دیگه است، نه، حد اکثر 1 سال یا 2 سال دیگه همه میان توی این حوزه و اگر شما یاد نگیری به زودی از صحنه رقابت خارج میشیم. مخصوصا اینکه ما میخوایم یه فعالیت گسترده در سطح جهانی ایجاد کنیم و فعالیتمون رو از ایران خارج کنیم ببریم در سطح جهانی و زمانی که همه مردم دنیا آموزش‌های موبیس رو ببینن، سایر کشورها، سایر شرکت‌ها احتمالاً رقیب ما میشن و ما این رقابت رو دوست داریم، چون در حال حاضر رقیبی توی ایران نداریم و این برای ما یه مقداری آزاردهنده است و وقتی که آدم رقیب نداره پیشرفتی در کار نیست. من دوست دارم یه رقیبای قدر بیان برام شاخ بشن تا بتونم باهاشون رقابت کنم و ببریم سطح آموزش‌ها رو باز هم بالاتر. پس بریم جلسه بعدی با هم دیگه نحوه ایجاد آبجکت‌های سه‌بعدی ساده رو توی نرم افزار 3D استودیو مکس یاد بگیریم.